امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. من فری فایر مود رو بالاخره پیدا کردم. بذارین تا این لود میشه من براتون کد کنم. خب بله بچه ها، میخواستم بهتون آموزش نصب فری فایر مود رو براتون بذارم. خب بریم واسه این کار. خب بچه ها ببینید الان این ببینید این الان این فری فایر موده و بریم با هم ببینیم. خب وقتی که اینو میزنین اینجا براتون اینو میاره و من رمزو تا آخر ویدیو براتون بهتون میگم. راستی بچه ها اینه، باید روی این بزنید، اینو روی این بزنید و روی نصب بزنید. وقتی روی نصب که زدید رمزو گفتم که تو ادامه ویدیو براتون میگم بذارید. خب بچه ها وقتی که اینو زدید نصب میشه، چون روی شما روی نصب میزنید. حالا من که نصبش کردم بعدش روی این بزنید. فکر کنم این بود دیگه. آره باز کردم و دوباره رمز و بله الان میبینی که میاره و این روی این نگه میدارید، نمیزنید روش، نگه میدارید و کپی را میزنید. اینجا اندروید رو میزنید روش او بی بی، اینجا این پیس رو میزنید. اگه من این رو بزنم خراب میشه، ولی این سبز رو بزنید شما. خب الان باید بریم تو فری فایر مودمون بریم. خب یه دیگه من تایم بیاره. خب آورد بچه شما، من اکانت ساختم و ازتون اکانت میخواد و شما روی چیز نزنید، روی این ورش هست عکس آدم، نمیدونم همونو بزنید. روی جیمیلتون نزنید، اون موقع شاید اکانتتون رو بند بکنه. حالا امکانش هست دیگه، بزنید روش و اینجا اینو اسکرین شات بگیرید. واسه من دوباره نشد، دوباره بزنید. خب الان مال من بله شد. خب وقتی که این کار رو انجام دادید بچه ها میاید بیرون و میرید توی گوگلتون. وقتی که رفتید توی گوگلتون، بله برید توی گوگلتون. ای بابا بذارید. خب این سایت رو بذارید، این سایت رو که بذارید پیداش کنم. بله این سایت رو که اونجا هستش بذارین بهتون نشون بدم. بذارین وقتی که شما بیاید اینجا، خب بیایید توی تلگرام بذارید. ای بابا خب وقتی که رفتید توی تلگرام برمیگردیم به اینجا و این سفید رو میزنید و باز کردن رو دوباره. وقتی که شما رمز رو زدید اینجا رو میاره، میزنید روی اون و انتخاب مرا به یاد داشته باشید. یالا این تیکه رو بزنید رو گوگل کروم. حالا من رو گوگل کروم دیگه. آره خب لغو رو بزنید روی این. خب اینجا لینک که هستش رو فشارش میدید. اینجا یه اسم کوچیکی، آره این رو کپی رو که زدید اینجا کپی رو که میزنید. وقتی که کپی رو زدید بیایید همونجا بزنید، همونجا. خب این جستجو رو بزنید خودش میره. آره رفت. خب بچه توی بروزهای جدید من ویدیوهاش رو میذارم و فایلهاش رو توی کانالم که اینجا براتون میاره و اینجا براتون خیلی تبلیغ میاره دوستان. خیلی اینجا واسه من چون که من 2 ماهه که
این رو استفاده میکنم، یعنی من تو آپدیت اون یکی آپدیت هم بازیش میکردم و الان این تغییر کرده و عکسش اون اف بوده که فایل هاش رو اگه من پیدا کنم و ویدیوشو براتون میذارم. بچه من توی کانالم که الان آره دیگه الان اینجا میاره والا. خب من اونجا فایل ست هم میذارم و بعضی وقتا هم کاستوم میذارم که فایل ست بهتون بدم اگه پیدا کردم. خب بریم. خب الان بستن. خب خیلی تبلیغات میاره دوستان. بذارین من نتم فکر کنم. خب بچه من رفتم از اول نت بگیرم. خب بذارین گوشیم. خب دوباره فیلتر. خب بچه نتم دوباره درست شد. ببینید این اینجوری باشه این عکسش. ای بابا این عکس آپدیت بعدی بود و الان تغییر کرده. خب حالا اینو ولش کنین. حالا ببینید بچه ما اونجا اون اسکرین شات رو برای چی گرفتیم؟ اون آیدی شما بود. خب باید اینجا بیایید اون رو پیستش کنید، یعنی اون رو برید کپی کنید از برنامه ترجمه. الان براتون میگم چطوری کپی کنید. بذارین من این رو درست کنم. آخری ویدیو میذارم. میدید بچه تبلیغات واسهتون خیلی میاره. شما چون دفعه اولتونه که میرین الان شما ردش کنید دیگه. بذارین میبینید الان بذارین. خب بچه بذارین الان واسه من میاره. خب دوستان شما اونجا روی بستن بزنید. حالا رد کنید دیگه. وقتی اوود رد کنید زودتر رد کنید که آره دیگه زودتر رد کنید و بچه ها اونجا آب رو بزنید. خب الان آیدی من اینه. من خودتون که دیدین 3 بار من این تو آپدیت 3 بارش که آپدیت داده من بازیش کردم و تو ناروتو هم من بازیش کردم. حالا خیلی زیر نمیزنم و بیام بیرون. خب الان اینجاهاش دیگه. بعد از اینجاهاش دیگه شما باید برید بله بعد از اینجاهاش شما اینجا خیلی تبلیغات نمیاره. مثلا الان یه جا گیر میکنه. خب الان من میام بیرون دوباره میرم چون نتم ضعیفه. خب خب ببینید بچه اینجا بله ببینید اینجا که براتون آورد، یعنی دوباره بیایید بیرون. خب اگه واسه شما اینجاش دکمه ایه خب اون مثلث رو بزنید سمت چپ مثلث. خب خودتون میدونین دیگه من چرا باید زیر بزنم. خب ولش کن. بله اینجا تیک رو دوباره زرد رو میزنین. بچه اون همه که من زدم فقط زرد رو زدم. خب اینجا میریم تو فری فایرمون. و راستی بچه اگه رفت با فیلتر شکن انداختتون بیرون یا بی فیلتر شکن دوباره برید چون این تنش میخوره. دیدین؟ خب بود شد دیگه. فیلتر شکن آها خب من الان زدم رزومات. حالا شما هر چیزی که زدید رو بزنید. خب الان واسه شما اینو نمیاره. پروفایل مکس و خیلی چیز جالبی هم نیست. ببینید چیز جالبی نیست. تو بازیم که میری بزنید گوشیم
واسه گوشی من لگ میزنه بذاریم. بله داشتم میگفتم واسه گوشی من لگ میزنه و اون دنسایی هم که واسه بقیه ست رو نشون نمیده ولی دنس رو نشون میده. ببینید تازه اومدن وسایلاش. من پروفایل اینو خیلی دوست داشتم، اینو گذاشتم. ببینید بچه‌ها گوشی من یه کمی چیز داره. خب اینجا شما باید دنس بذارید، دنس اصلا نمیده. خب اینجا دوتا وسایل اومدن. خب اینجا که خودتون اگه میدونید اینجا بله دیگه، آره یادم رفته، آره هرچی اومده نیومده تو فری فایر رو این تو این مود داره. بچه ها اگه بگید این جما الکیه ها، این جما الکیه. ببینید مثلا اگرم نخواستی ببینید من مثلا اینو میخوام، با پول نمیشه، با جمعم نمیشه، اینا الکیه. خب فقط گانهاش و اونا مکس هیچ آدمی هم نداری و ترجیب کاراکتر هم معمولا که بعضی وقتا هم اینجوری میشه باید ستو از قبل. خب من ستو نمیذارم، بریم سراغ چیز دیگه. خب بذاریم من ستامو بذارم. خب من ستامو چیز کردم. خود این که اینجا بود. بچه ها اینم قراره بیاد، اینا که ندیدین اینا قراره بیاد. خب این دنسا خیلی خوبن. خب ولش کن. خب بچه ها رمز اون فایله 23 یعنی منظورم 535. آره 535 رمزشه و همین دیگه. تا یه ویدیو دیگه، خدا یارو نگهدار شما. الان من دنس گل نداشتم. خداحافظ.